بسند 60-70 سال خداوند بزی عمر داده بود، دولت زیادی بزی داده بود که هیچ کس سیاهی و سرشتی از این گرفته نمیتونست. از سالها یک سالی، از ماهها یک ماه، از روزها یک روزی چشم از این افتاد به آینه، دید که ریش از این تار سفیدی افتاده. آیا جگر از این کنده شد، گفت پروردگار اوفتر دولت به من دادی که هیچ میرزای سیاهی و سرشتی من گرفته نمیتونه، یک ملک اولاد ندادی که بعد از سر من یاد شه. همین دولت چی به درد من میخوره دیگه؟ دولت را از ما بگیر. خداوند عالم تبارک و تعالی دولت را از این گرفت، همین گرفت که بنون صبح و شام مثل می احتیاط شد. نوکر و مزدور و غلام و همه گرفتم رد کار و فرش ظرف خونی از این فروخته شد و خورده شد. به گوشه خونه بیرون بموند گشنه و تشنه. ایال از این چهارشنبه به سر کرد، پیش از نماز صبح از سرا به در میشد، میرفت به سرای همسایه به نون پخته و جارو کشی. این پیرمرد بیچاره سوداگر خونه نشین شد. روز تا الله شما می سیاست میرفت خدمت میکرد و میآورد. از سالها یک سال، از ماهها یک ماه، از هفتهها یک هفته شهر چور شد. همین ایال به سر تنور بود، اشک از چشم از جاری شد. گفت پروردگار را بلکه بگیر این پیرمرد من یک چیز افتاده باشه که به جاهلی تا اسودی بودم، به آخر عمری تا خاری افتادم، یک دو روزی دمرستی من بشه. پیرمرد شما آمد پیرزال شما آمد به خونه، از مرد خود پرسید که مرد امروز شهر چور شد، تمریز چیزی تلاشتغلا کردی آوردی؟ گفت مرد کسی میرفت تلاشتغلا میکرد که به توی یک تنه ویدیش ما و مشت خود می آوردم. خیر نونه و خور خوردم، شکرات خدا کردم، سر خور بگشتم به خواب. صبح پیش از نماز سیاسر بخیز رفت به سرا همسایه که وعده داده بود که برای نون پخته کنه. در زنی دست فرار گرفت کوبیدی، زنشو از خواب بیدار شدم، در وا کردم، این بیچاره برفت دیگه او کرد و سر وار گذاشت. رفت آردار بیاورد، آردار خود میبیخت. هوا گرم شد، بیامد خمیرات موش میکرد. این زنشو هم چای دم کردم، به دم کلکین نشسته هم چای میخورم. اشک از چشم از این سیاسر جاری شد که الهی به آخر عمر بزی خاری رسیدم. مرد از این صاحب خونه چشم میگفتاد که دو چشم همی پیرزال پور اوه. صدا خور بلند کرد که ای مادر گریان نکو، همین خمیری که تو میکنی به ما حرام و خیریت که اشک از چشم توری. وای پدر از کیفیت ما بزی خاری نبودم، به آخر عمر ما بزی خاری افتادم. شهر چور شد. گفتم بلکه امید به خدا بگیرم مردم یک چیزی تلاشتغلا کرده باشه و افتاده باشه که دو روز دمرستی ما بشه. و چیزی بگیر از این نمواد، نی پتوی دیش نی تنوی دیش. صاحب خونه بسوخت. من حال از این سیاست دو دسمالی دیش بامزیر پاکم، دو دسمالی بهانی مادر جان همی که فدای سر تو بود و مرد خوب بدی. رو خور بمایی ولی خود کد تا بچه به دنیا بیای خداوند 10,000 تنو دیگه به ما تو میدم. تنو که خریدم که گاز بچی بسته کنم امورم بده به پیرزال. این تنو همین دو دسمالی رو دادم به پیرزال. پیرزال بیچاره این خمیرات پخته کرد، صاحب اعتبار همین تنو دو دسمالی تا سرای جارو کنه و ظرفای بشوره و مطبخ دیر جارو کنه، میته شد تا آذانشون صاحب خونه به خونه اومد، دید که پیرزال هنوز خدمت میکنه. گفت زنی پیرزال دیق نکنی، از ما هر چی که بخونه موجوده بریازی بدی. یک ریزی روغن، یک دو شاخ کنده، تیغ بطیق و تیگوگیردی، خوراک چای دشلمی و 5 تا نونی و 5 گران پولی بریازی پیرزال بدادم. پیرزال وقتی هم خوش شد وکی سینار خدای خود بیگانگی یاد کرد، رفت رو به خانه خود. همو رو خلار انداخت بشکنی کرد، خودی پیرمرد خود خورد و شکرات خدا کردم، سر خود گذاشتم بخواب. صبح کاظم این پیرمرد از سرا بدر شد. گفت زن وقتی در بسته گفت بخو چای دم کنم میرم به سر سرا که تلوی هم بگیرم و پتوی هم بگیرم و اوی عقلی کش میکنم میارم. از پیرمرد بگذاریم از این عیال گوش کشیم که این عیال شوهرش قضا کرده و مرده و یک شوهر دیگه گرفته. یک بچه به سن 4 سالگی داره، به خونه همین مرد برده. همین مرد 24 ساعت بری از این تنه میده که من بچه مردم رو جمع کنم، خود جمع کردن نمیتونم. قوم خیشی داری ببر بده بری اون نداری ببر در مسجد پرتو که یک مسلمانی بی بچه بر میداره. این بچه رو میارم به در میسوال مولا پرتو میکنم صبح وقتی. این پیرمردم پتو به دست اینو تنوام بم شونگا کسی نمیاد رو به میسوال مولا میبینه صدای گریه طفلی میگه پدر مادر از این ولد صدای این به کوچه میاد. ایشته مادر که بیدار نشد بمرده. پیشتر میای میبینه صدا گریه ازی بیشتره، پیشتر میای میبینه صدا گریه بیشتره. رو به میسوال مولا بم رزینا بالا میشه، میبینی بچه به سن 5 سالگی بم در میسوال مولا پرتو. اشک از چشم از این پیرمرد جاری میشه، بچه رو بر میداره و پس پتو بم دور پیش میده میبره رو بخونه. در زمین میگیره میکو به عیال از یور میخزه میای در رو میکنم، از خان زن خو مینداز از پیندامن میکشه. این فرزند این دنیا به دنیا میخورم. میبرم وقتی اینا خوش میشم و چای چاوی هم میکنم و چای چاور میخورم. زن بر میخزه میره به خدمت این پیرمرد کجا بچه من خونیه. اتفاقی سر از این بچه حکم سوار میرون کرده بابا این وقت سوداگر بود که چند مخلوقا از این فیض میدید. حال فقرا شده باش که ما می تکینونی بیازی ببریم 5 تا نونی یکی میبره، دو سیر گوشت یکی میبره، خوراک چای دشلمی یکی میبره. مقصد به تفایل از این کودک بری از اینا رگ زینا میرسه که همین پیرزال از این رخشوری و نونپزی و اینا بومون دیگه. انا حالا رگ از اینا یوم میرسه. بچه شد به سن 12 سالگی صبح وقت تاریکی زمستونی زنشو کستم چای دم کردم و چای میخورم، من پلی کرسی رو کابینم میسوزه، بچه وزیر بستره لکن بیداره، هوا سرد ور نمیخزه. زنی کبر کد بوس
گفت مرد، گفت چی میگی؟ گفت مردم رفتم چیز تلاش تقلا کردم آوردم که شکم اینو سیر شد و تن اینو پوشیده شد، تو رفتی بارخور زیادی آوردی. بچه دلی درد کرد، از جا وقت استراب دستوری کشوش بیام سلام کرد، بشیش به لطف و خوش به خنده به اختلاط همی چای خودی از این پدر و مادر خورد. چای که جمع شد رو خورد به پدر خود کرد، گفت بابا جان دل بابا، گفت همین شهرمون شما بچه فروختنم رایج، گفت ها بابا، گفت مگر امر ببری بفروشی صرف خرج خوب مادر میکنی. اشک چشم از این پیرمرد جاری شد، گفت بابا این گپ زدی دوره نزنی که دلم میترسه. گفت بابا هاتون بزو خدای که عالم آدم خلقت کرده، جان داده و جان میگیره، هست کرده و نیست میکنه. مر بردی فروختی عاطفی یک دفعه رو مر میبینی که نبردی و نفروختی، دیگه تا زنده باشی رو مر نمیبینی. دیگه قسم یاد کرد که این میبرم به چارسوی که قیمت میکنم که کسی نخره پس بیارم. این به چارسوی آوردن بگذاریم، از پادشاه قبلی عالم گوش کشیم که چند سال و چند مدت خداوند عالم بزی عمر داده، یک ملک اولاد داده، اونم برگرد مودی. به فکر افتاد که بعد از چند 10 روز دیگه عمر کنم، 20 روز دیگه عمر کنم، یک ماه دیگه عمر کنم، همین میمورم. بعد از سرما کسی نیکی یاد چی برای مودی از مردمه. با همین شهر ما خب بچه فروختن رایجه، میرم یک بچه میخرم، بزرگم خدا میده به من خدا میده، همو بهم تا قصر هم جواب سوال میکنه و هم به دستیاری میشه، هم فرزنده میشه. آمد به دربار وزیر خود رای کرد که میری به چارسو بسیاری بچه زیرک و هوشیار و عاقلی میخری میاری. وزیر گفت چشم. میای رو وزیر رو به چارسو میبینه که یک پیرمرد دو چشم پوره و یک بچه صاحب صورت صاحب کمال بسیار بچه خوبی لایقت به پادشاه هم میداره و استادیه. ولکن دو چشم و پیرمرد میگه اگه ما برم بگم بچه خود میفروشی زد نفروشی، آیا جگر از این داشته مو اولاد دارم، نه به خاکم منصب دارم، تعظیم و تربیه میگیرم. بزی آمادی وزیر تعظیم و تربیه گیری بزی پیرمرد گای پادشاه اینجا جای اخشاسی که بچه خود میفروشه مثل که جای که کسی که نمیفروشه نمیسته که. گفت من میفروشم. گفت چند؟ گفت 5000 تومان. گفت بابا شما از می شهرین، گفت تو سردل داری مایی بخر مایی نخر. وزیر بفهمید که اولای بندگانی. گفت بابا من میخرم بچه به 5000 تومان. بنده دست بچه گرفت و پیرم برادی میومد آورد به دربار پادشاه چیش مزیک بزی بچه که افتاد، یک دل نه به 100 دل بزی گرفتار شد. میره خدایی به دل عجیب افتاد. گفت بخوایم زر آوردم 100 دفعه بچه وزیر زر کردم، از زیر زرا کشیدم بچه رو به بغل خود روی بوس کرد و چوکی خوشون. گفت بچه به چند گرفتی؟ گفت 5000 تومان. گفت بریم 7000 تومان به پیار بچه بدیم. 7000 تومان به پیار بچه خواستم دادم، پیار بچه رو بچه خود بوس کرد و خودی پادشاه خداحافظی کرد. از قصر پادشاه که بدر شد به بین قصر ناله از سر از کنده شد. صدا از این پادشاه شنید. گفت بخوایم پیرمرد خواستم. گفت چرا بابا جان چقدر سرت کنده شد؟ گفت کور اوم یک دیده هفته یک دفعه بگذارین که روی ببینم. گفت بابا جان چند سر نون خوری؟ گفت من مادر پیرزالیو. گفت اگه دیق نمیشی از کرا بیدرشی به تو میدم برم ریز رو بیارم به قصر به ارمسرامه، تو به تا قصر باش رو بازار کوچی برو مادریم دیق پخته کنه بابا چی خوب. گفت چشم. این امر کردن که بره ریز رو بیاره پادشاه بچه رو وردیش تو رفت به قصر. این مثل یک گولی که دستگردون میکنه دستگردون کردن فرزند خونده زنش. پادشاه بیا عجیب بشه دیگه، یک ثانیه جون نداره. عجیب بین یک سال تیر شد. بعد از یک سال پادشاه و فکر شد که بابا این بچه خود علم نداره، باش که معلم به تلویم کیر ملاشه. معلم تلویم گفت همین بچه مر به صنف 12 که تهیه کنه به چند وقت درس میدی که شب و روز 24 ساعت خودی عجیب بشه به خانه هنری. گفت 1.5 سال. گفت نه بسیار عمرم خاک میشه. گفت 1 سال. گفت عمرم خاک میشه. گفت 3 سال کم نمیشه. گفتم ماش تو چنده؟ گفت 2000 روپیه. گفت ماش تو 6000 روپیه 24 ساعت خودی ازی باشی به ظرف 1 سال بعد این کامیاب کنی. اگر نکردی هر چی که ماش گرفتی از تو میگیرم خانمان کرم تاراج میدم. گفت چشم. گفت خط بده خط داد بری ازی. این بچم شاهزاده حسینا اسمینه. این بچه خودی از این معلم کرد و خودی برفت دربار. من تازی قصر معلم رو میره خودی و رو میره و میشینه خودی و میشینه و درس میده و درس میده. به ظرف 1 سال بخشش خدایی بود این کامیاب شد. از این توم گرفتم دیدم که کامیاب شد بسیار. این عمر زیادی هم بزی معلم داد و وقت پادشاه خوش بچه به شده به سند 17 و 18 به فکر زنم نشدم. شو به سر از این جدای شو که میره و به سر خود میگذاره. بچه به فکر میشه که بابا این خمر در مسجد یافت و این چند سال کنون کرد و باز این خرید. به فکر زنداری هم نشدم. نمیگم حکیم و ملا و شیخ پیدا میشه باش مخور مریض میسازم سعی کنم همین حکیم و ملا و دردم میفهمم یا نمیفهمم که سروشات دروغ مردم نقصه میدم. خیر تو پور مریض ساخت نماز بر نخیز. هر روز به نماز بر میخیسیم رو بر نخیز. پدر و مادر و قوم و خیش حقوم بخیز به نمازی بر نخیز. هفته و زد بر نخیز. وقت دربار پادشاه شد بر نخیز. رفت این پاچ پرکدی تکون داد جواب نداد. گفت خیر بچه ما به بیدار خوابی افتاده یک کدوم حلی ما نشده خواب مرد شده ببینیم که بیام یک ساعت خودی شو صبح کنیم این حال خواب بوده. چای بیاریم که چای بخوریم. گلوس بیام بده. چای آوردم اینا چای خوردم. پادشاه لباس پوشید رفت به دربار. لباس پوشید رفت به دربار. گفت که بچه من وقتی بیدار شد چای تهیه کرده باشه و رای کنیم به دربار. گفت چشم. این همشیری ازی که دختر پادشاه باشه و زن پادشاه هم پین پاچ فرکات ازی شیشتی هم هر چی که خودی ازی گپ میزنه گپ نمیزنه تکون میدم گپ نمیزنه. نو بجی شد
وقت پوچونم و دید بچونم و در دربار و کس بیامد بالا سر از یه تکون داد علی و نشد گفت بخوایم دکتر که به چی مریض شده. دکتر آورد صاحب معاینه کردم و بزین نقصی داد رفت دوا گرفتم و پیچکاری دادم و چی دادم بچه بیدار نشد. هیچی اجیر نشد. دا بجی شد بچه اجیر نشد. گفت بریم شیخ بیارین که رو تالی از زیر بکنه. شیخ آوردم رو تالی از زیر آوردم دوا و تویدی داد هیچی نشد. گفت بریم حکیمجی بیاریم. حکیمجی آوردم بریازی دوا دادم هیچی نشد. خلاصی سخن سه شبان درست با بالا سر عزیز نزده بود تکرار زبونی بچه نکرد کورازی گرده بزی گرده نکرد. روز سیوم پارشال لباس قضا پوشید رفت به دربار که امروز هر کس خودیم جواب سوال کنه پشت تیرم دم توپ میبندم گوگرد خودم میزنم که رضای بابا بزی کنه که خود دلم بتره. پادشاه که به دربار رفت وزیر کیش میگفتاد که امروز سیاپوش کرده رفت وزیر تعظیم تلویزیون گرفت به جلو پادشاه که پادشاه قبل عالم اول پرسش دیم کوشش خیریات که امروز لباس قضا پوشیدیم. گاهی وزیر به دلم بسیار عزیز بود همین جواب سوال هر کس میکرد حال پشت تیر بدم توپ بسته میکردم گوگرد میزدم که رضای بابا بزی میکرد خود دلم میترید. فرزند به شاهزاده حسین است شب روزه که به بستر پرتاوه هر چی که شیخ و ملا و حکیم و دعاخون و دکتری که بود بزی شهر ما آوردم ازی گرده بزی گرده خور نکرد. وزیر گفت پادشاه قبل عالم اگر اجازه شما باشه که ما بریم به دیدنیم. گفت برو. وزیر رفت به دیدن و دم قصر گرفت در زنل کوبید. پیرمرد بیامد دید که وزیره رفت مادر دختر گفت که وزیره. مادر دختر و پدر دختر مادر دختر و همشیری دختر و پایین پاچه فرکت ازی بسادم گفت لالا اگه خوابی اگه اجیری اگه بیداری وزیر به دیدنت اومده. گفت برو بگو فرماییم به قصر. ای که سخن دهن بدر شد اشک از چشم از اینا از ذوق دیگه سر به خود میریزه. وزیر را آوردم وزیر که به خونه درون شد شاهزاده حسین وقت برو چه فرکت بشیشت. افتولگان آوردم دسترو خورشوشت و چای آوردم و کیک کلوچه آوردم شکم از این سیر کردم نان خوردم. بعد از او وزیر خیلی دیر خودی از صحبت کرد. بعد از صحبت گو یک دختری دارم اگر به سن 1 سال از شما خردتر باشه شاید کلانتر نباشه ما این به شما بدون گلنیک و دختر وزیر ما این گلنیک خلاصی سخن دختر هر چی که چوکی نشین بود بزید تکرار کرد گفت نما گوهای خما به درد تو بفهمیدم شاهزاده حسین لکن خود تو بگو که کیر مای دل تو بالا کینه. گم حالا که ما به گپ کردیم میگم ما به در میشم به بازار به کوچه به دی به شهر به بایقیس به هر سنسونی که ما رفتم هر کسی که ما پسند کردم باید به ما بدم برو گپ ما گپ نیاید. گو چشم. گو وزیر صاحب چشم دروغی نباشه ما میرم به بازار یک سگ همون سگ رو پوش میکنم بعد همون به من نکاح کنه. گو چشم. از این اجازه گرفت وزیر آمد به دربار سلامی زد گاهی پادشاه قبلی عالم خوشخبری می‌بردیم که فضل خدا تیار خوشحال از بودم گرفتیم تا با هم حال صحبت میکنیم. لکن خلوت ممستون خلوت کردم بزی تکرار کرد که همین شرط خودی ما بکرده باید برو شرط از این گپ دیگه نیاید او بدر میشه به بازار کوچه هر کسی کو پسند کرد همون بری بدیم تا حتی گفتی اگه ایونی اگه ما پسند کردم همون به ما بدیم دیگه گپ نیاید. گفتم چشم. پادشاه وقتی خوش شد آمد خور انداخت با بالی از این جگه سر کنده شد که بچه تیار خوشحاله هفته گو آورد خیرات کرد. بعد از اون تلفن آوردش تلفن کرد بریس بلدیه که مامورا محل بگی که صبح پیش از نماز جارچین بدر کنه به ملاها جار زنه مرکزار هم اول بدین که دیاتار جار زنه حتی بایقصار اول بدین که بایقصات جار زنه تا صبح 8 بجه باید تمام دولت ما جار زده شه که صبح فرزند به شاهزاده حسین به زن پلیده در میشه خواه شودار بود خواه بیوه بود خواه دختر خونه بود خواه نمزاددار بود خواه پیر 70 ساله بود که او به زو گرفتار شد باید همون بری بدین. خیر رئیس بلدیه صاحب تلفن آوردش تلفن کرد به مامور محل به اربابات دی و به مرکزا و به علاقه دارا و به همگی دولت از این صبح تا 8 بجه جار زده شد. صبح پادشاه شاهزاده حسین پادشاه به دست شد رفت به دربار. بعد از او شاهزاده حسین به همشیری خود گفت گرفتشین من نون کو سرای مر اب کو که ما میرم. گفت لالا من شهر شده که زن قطعه که شما ما این بریم به بازرسا گفت شکلتو به خاک شد تو بزی کارا کاری نیه برو وظیفه که میگم تو اجرا کن. این رفت بری از این نون او بیا ورد بخیست نون او وردش بیامد به می ملی موسیا صبح ساعت 8:30 میشه که بزی درون شد آزان شما از این مله بدر شد سوا یک دختر 1 ساله نشد. پس میامد به قصر شب تیر کرد سوای بدر شد آمد بزی مله و اسماعیل غازی که شما نشیبند دارید. صبح درون شد تا آزان شم به این مله چه خطایی زد صدا یک زن یا صدا یک بچه 1 ساله نشد. خیلی باز آمد شب به قصر تیر کرد و صبح بدر شد آمد به مله مسجد جمعه شریف. از صبح که درون شد تا آزان شما این مله چه پتایی کرد صدا یک دختر 1 ساله نشد. شب رفت به قصر. این به قصر بگذاریم از سوداگری گوش کشیم که نام از این سوداگر به 7 دولت یاد میشه. این سوداگر قضا کرده قبل از این به 5 سال 6 سال جلوتری از این دو پسر مونده 2 دختر. یک دختر از این شوهر داره و یکی بخونی هم برورا خونه.
از بچه‌ها سوداگر یکی جانشین هم پدر خونه جانشین پدر خونه که با مملکت‌های یکی اتاق تجارت داره به میگه همین دختری که نامزاد داره امشب به مرد خو میگه که مرد دیگه چرکا با جنون به بوی آمد اگر شما اجازه میدین ما بدر میشم میرم به حموم لکن میرم به سرا مادر خو همشیری خودم بر میدارم خودی از میرم به حموم مرد از میگه برو زن حسینایی که حسینا به کجایی که بجلو ما تو بخوره این که اجازه داد صبح وقت تاریکی وقت سیری تا خونه به سات خود جارو کرد و چای چاور دم کرد و خودی مرد خود چای خورد و سارق و بخچی خود بسته کرد مرد از این بدر شد این رد سارق و بخچی خود بسته کرد و بیامد به سرا مادر خود به سرا مادر خود آمد برادر از هم نبود به اتاق خود رفتی بود رو خود به مادر خود کرد که من برم به حموم یکی و همشیری من اجازه بدیم که بره گفت چشم اجازه وقتی نه خودی همشیری خود برو که یکی ای همشیری از یه وقتی سعید میروان سارق بخشی خود تیار کرد و هر دو خود چادری خود رو صرف کردم از سرا بدر شدم آمدم به کوچی باری خوش عبدل میست اینا درون شدم که بیام بزی حموم ایدر کور سعید میروان اینا به حموم نمادم بلند شدم من بلندی گفتم میریم هم چشمه خوش عبدل مطلب تعریف میکنم هم چشمه رو تماشا کنیم اینا رفتم روی به چشمه تماشا کردم از چشمه بالا شدم به بلندی شاهزاده حسینان به کوچی باره شیوه شد این که شیوه شد به کوچی باره اونا از این طرف تا آمدم از کجا که خوشوم خودی رفیع استینچی خود بدر میشد که برو کوچی میدین ما بس بنین پختی اینا بستدم به سلام علیکی خوشوم